باورتون میشه زن و شوهرها یا پارتنرهای عاطفی 7 سال بعد از اینکه اولین مشکلات پیش میاد اون مشکلات رو جدی میگیرن و میرن دنبال آنالیز کردن و بررسی کردن اون مشکلات. گاهی وقتا شاید دیر بشه. به نظر شما دیر نیست؟ آیا همیشه ما فرصت داریم که 6-7 سال به مشکلات وقت بدیم و بعداً بریم اونا رو بررسی بکنیم؟ سلام، من نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. ما میخوایم با هم دیگه صحبت بکنیم در مورد موضوعی که پیشگیری بکنه از طلاق عاطفی و یا همخونگی. به اصطلاح میگیم سندروم همخونه بودن. گاهی وقتا ما مشکلات رو میگذاریم میمونن روی همدیگه میشن و همینجور که آمار و مطالعات روانشناسی میگن 6-7 سال بعد میریم اونها رو بررسی میکنیم، دنبال راه حل هستیم و دیگه انقدر در هم تنیده شدن، انقدر گره ها به هم گره خورده شدن که دیگه نمیتونیم اون گره ها رو باز بکنیم. برای اینکه به اونجا نرسیم من چند تا راهکار تو این ویدیو میگم. پس میخوایم با هم دیگه ببینیم چه کارهای انجام بدیم که با وجود مشکلات و تنش‌های کوچیکی که توی زندگی داریم ولی دچار طلاق عاطفی یا به اصطلاح همخونگی نشیم. اولین کاری که خیلی مهم و ضروری هست ابراز محبت‌های کلامی و فیزیکی هستش. لازمه رابطه عاطفی و زندگی زناشویی یا پارتنری ابراز احساسات هست. اینکه طرف میدونه که من دوستش دارم باهاش زندگی میکنم کافی نیست. ما باید دوست داشتنمون رو به همسرمون نشون بدیم. گاهی بغلش بکنیم، گاهی ببوسیم، گاهی کلماتی رو استفاده بکنیم، گاهی پیامی، ویدیویی، به هر حال یه طوری بهش نشون بدیم که من تو رو دوست دارم. فرقی هم نمیکنه. خانم و آقا باید دوست داشتنشون رو به همدیگه نشون بده. مورد بعدی داشتن روابط جنسی هستش. حتما به میزانی داشتن رابطه جنسی یا سکس توی روابط زناشویی نیاز هست. نباید از این موضوع غافل بشیم و به حال خود رها بشیم. مورد بعدی تایم های 2 نفره هستش. اکتیویتی ها یا فعالیت های 2 نفره که هر دوی ما اون رو دوست داریم. مثل پیاده روی، مثل کتاب خوندن، مثل فیلم دیدن، مثل خرید کردن، کوه رفتن یا هر فعالیتی که هر دوی شما دوست دارید و میتونید در کنار هم چند دقیقه یا چند ساعت یک کاری رو با هم انجام بدید. خیلی مهمه. تحقیقات نشون میدن داشتن همین فعالیت‌های 2 نفره چقدر میتونه در میزان صمیمیت بین زن و شوهر کمک بکنه و پیشگیری میکنه از اینکه ما تبدیل نشه رابطمون به یه رابطه بی احساس، منجر بشه به طلاق عاطفی یا دچار همخونگی بشیم. مورد بعدی گفتگو در مورد دلخوری هاست. حتما باید راجع به دلخوری ها با هم صحبت بکنیم. نباید بگذاریم دلخوری ها، ناراحتی ها روی همدیگه برن و بعد تبدیل بشن به یه عقده های روانی، به یه گره هایی که باز کردنشون بسیار سخت هست یا گاهی وقتا نشدنی. خواهشی که دارم اینه که شما آقایون در هفته 1 مرتبه حداقل برای 10-15 دقیقه به همسرتون گوش بدید، به درد دلش گوش بدید. و از شما خانم‌ها خواهش میکنم به هیچ عنوان بیشتر از 1 دفعه در هفته، اونم به مدت نهایتاً 10-15 دقیقه با همسرتون درد دل نکنید. مردها حوصله خیلی شنیدن حرفا و درد دلای ما رو ندارن. نذارید این گفتگوه که حتما باید باشه از اندازه خارج بشه، از حوصله خارج بشه. مورد بعدی تشکر و قدردانی هستش. حتما حتی برای وظایف همدیگه از هم تشکر بکنیم. ما میگیم توی رابطه عاطفی یه بانک عاطفی داریم که این کارهایی که داریم انجام میدیم بانک عاطفی رو پر و پرتر میکنه و پیشگیری میکنه از اتفاقای ناخوشایندی که داریم ازش صحبت میکنیم. پس خیلی طبیعیه که مثلا بگیم عزیزم ممنون که ماشینو بردی کارواش، عزیزم مرسی که ظرفا رو شستی، خسته نباشی. وظایفمون هست ولی نیاز هست که بابتش تشکر بکنیم و بانک عاطفی رو پر نگه داریم. مورد بعدی توجه به رفتارهای مثبت همدیگه هست. ما خیلی خوب بلدیم که رفتارهای منفی همدیگه رو ببینیم. خب حتما که من، شما، همسر شما و همه زن و شوهرها روی کره خاکی یه رفتارهای منفی داریم، یه خطاهای، اشتباههای، یه رفتارهایی که به اصطلاح رو روان و اعصاب همسرمونه و اذیت میشه. خب اگه فقط توجه به اون رفتارها داشته باشیم حتما به اتفاقهای ناخوشایند هم تو رابطه خواهیم رسید و این یک مهارته که مغزمون رو عادت بدیم در کنار اینکه اون رفتارها رو میبینیم رفتارهای مثبت، نقاط مثبت، خصوصیات مثبت همسرمون رو هم ببینیم و چقدر خوب که بابت اونها یه کامنت کوچولو هم به همسرمون بدیم. مورد بعدی دسته‌بندی مشکلات و دنبال راه حل بودن.
یعنی اینکه بیایم بررسی بکنیم ببینیم در کدوم موضوع ها بیشتر ما به اختلاف نظر یا تنش یا بحث میرسیم. اون موضوع رو مشخص کنیم. اختلاف نظرهامون راجع به مثلا مسائل مالیه، راجع به تربیت بچه هاست، راجع به خانواده هاست. چه چیزی بیشترین بحث و اختلاف نظر رو ایجاد میکنه؟ اول پیدا بکنیم، دسته‌بندی بکنیم و بعد به راه حل فکر بکنیم. و مورد بعدی مرتبط میشه با همین موضوع، یعنی اینکه برای راه حل پیدا کردن و حل کردن اون مشکلات شاید نیاز باشه از مشاور کمک بگیریم. و من فکر میکنم که خیلی مهمه که ما پیشگیری کنیم، نه اینکه بذاریم این گره ها در هم تنیده بشه و بعد بریم سراغ درمان. و بعد من و همکاران من میبینیم که اگر بذاریم مشکلات رو برای 6-7 سال بعد، گاهی وقتا خیلی بیشتر، حل شدنشون بسیار سخت و زمانگیر و انرژی بر هستش. ویدیویی داره به شما پیشنهاد میشه. اگه که دوست دارید رابطه‌ای که دارید صمیمیت‌تر باشه و پیشگیری کنید از تنش توی رابطه، بهتون پیشنهاد میکنم حتما این ویدیو رو ببینید. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.